هواپیمای داگلاس X3 یک هواپیمای جت آزمایشی دهه 1950 ایالات متحده با بدنه باریک و دماغه مخروطی بلند که توسط شرکت هواپیماسازی داگلاس ساخته شده است. اما دستاوردهای تحقیقاتی اون چیزی نبود که در ابتدا برنامه‌ریزی شده بود. مأموریت اصلی اون بررسی ویژگی‌های طراحی یک هواپیمای مناسب برای سرعت‌های مافوق صوت پایدار بود که از تیتانیوم در اجزای اصلی بدنه هواپیما استفاده شده بود و قرار بود که با قدرت خود از زمین بلند بشه، به ارتفاعات بالا بره، سرعت کروز ثابت دو ماخ رو حفظ کنه، سپس با قدرت خود فرود بیاد. X3 با هدف حداکثر سرعت نزدیک به 3 ماخ حدود 3200 کیلومتر در ساعت طراحی شد. X3 دارای شکلی باریک و غیر معمول بود که دارای دماغه‌ای بسیار بلند و باریک با بالهای زوزنقه‌ای کوچک بود. هدف ایجاد نازکترین و باریکترین شکل ممکن برای دستیابی به استحکاک کم در سرعت‌های مافوق صوت بود. دماغه کشیده اجازه قرار دادن تجهیزات آزمایشی مختلفی رو میداد و کابین خلبان نیمه مدفون و شیشه جلو برای کاهش اثرات حرارت ایجاد شده در سرعت بالا طراحی شده بودند. موتورهای برنامه‌ریزی شده برای X3 دو عدد موتور J46 بود که البته بسیار ضعیف بود. بنابراین موتور توربوجت J34 که رانش کمتری تولید می‌کرد جایگزین شد. نیروی رانش این موتور 4900 پوند بدون پس‌سوز و 7000 پوند با پس‌سوز بود. ساخت دو عدد X3 در سال 1949 تصویب شد. اولین هواپیما در 11 سپتامبر 1952 ساخته و به پایگاه نیروی هوایی ادواردز در کالیفرنیا تحویل داده شد. اولین پروازها معمولاً پروازهای آزمایشی برای ارزیابی اولیه و آشنایی خلبان‌ها با هواپیما بودند، ولی در همون پروازها مشکلات نمایان شدند. موتورها بسیار ضعیف بودند و برای بلند شدن به سرعت نزدیک 420 کیلومتر در ساعت نیاز بود که برای رسیدن به این سرعت نیز به باند طولانی‌تری هم برای پرواز و هم برای فرود نیاز داشت. ولی این تازه شروع ناامیدی‌ها بود. هواپیما نمیتونست حتی به سرعت صوت نزدیک بشه. اولین شکست دیوار صوتی با شیرجه 15 درجه به سمت زمین به دست اومد، یعنی 1.1 ماخ، و بالاترین سرعت با شیرجه 30 درجه ای به 1.2 ماخ رسید. تنها موفقیت به دست اومده این بود که میتوان هواپیمایی با بدنه تیتانیومی ساخت. اما در تمام این ناامیدی‌ها نکته‌ای داشت نمایان میشد که به حل دلیل سقوط X2 منجر شد. در ادامه آزمایشات در یکی از پروازها که در ارتفاع 30,000 پایی و سرعت 9 ماخ، خلبان با چرخش به چپ ناگهان کنترل از دستش خارج شد و هواپیما شروع به چرخش به دور خودش کرد. اما خلبان تونست هواپیما رو به کنترل خود در بیاره. به خاطر بدنه تیتانیومی هواپیما سالم موند و خلبان تونست به زمین بنشینه. به صورت کلی این چرخش در اثر متمرکز کردن مرکز جرم هواپیما در یک نقطه شروع میشه که این مدل هواپیماها معمولاً باریک و بلند هستند و در سرعت بالا برای خنثی کردن نیروی وارده هواپیما تمایل به چرخش به یک سمت پیدا میکنه، ولی شروع کننده این چرخش خود خلبان هست که برای هدایت هواپیما مجبور به چرخش میشه. این چرخش اگر کنترل نشه موجب شکستن بدنه هواپیما میشه و اگر هواپیما مقاوم باشه و کنترل نشه، خلبان در اثر افزایش فشار بیهوش میشه و سقوط میکنه. این مشکل در هواپیمای F100 وجود داشت که به لطف هواپیمای X3 کشف و مشکلاتش حل شد. هواپیمای X3 ضعیف بود و حتی نمیتونست به 1 ماخ در پرواز معمولی برسه. اگرچه هواپیمای تحقیقاتی ناامید کننده‌ای برای رسیدن به سرعت 3 ماخ بود، ولی باعث کشف چرخش اینرسی زوج نیرو شد که بسیار ارزشمند بود. طراحان لاکهید از داده‌های آزمایش X3 برای لاکهید F104 استفاده کردند که از طرح بال زوزنقه‌ای مشابه در یک جنگنده موفق 2 ماخ استفاده کرد. تیم طراحی لاکهید از داده‌های آزمایش X3 برای طراحی مشابه بال F104 استفاده کرد. به دلیل مشکلات موتور و بدنه هواپیما،
هواپیمای نیمه تکمیل شده دوم لغو شد و اجزای اون برای قطعات یرکی استفاده شد و همون X3 ساخته شده در سال 1956 به موزه ملی نیروی هوایی ایالات متحده منتقل شد. در هواپیمای X3 برای اولین بار از تیتانیوم به عنوان ماده اصلی بدنه استفاده شده بود. در نهایت فقط یک فروند از این هواپیما در کمپانی داگلاس، همون مکدانیل داگلاس فعلی ساخته شد. این پرونده اولین پرواز آزمایشی خود را در تاریخ 20 سپتامبر 1952 انجام داد و اولین پرواز عملیاتی اون در تاریخ 20 اکتبر همان سال بود. طول این هواپیما 23 متر و پهنای بال اون 6.9 متر بود. ارتفاعش تقریباً 4 متر، حد اکثر وزن برخاستش تقریباً 11 تن بود. سقف پروازی اون تقریباً 12 کیلومتر و سرعتش تقریباً 1136 کیلومتر بر ساعت برابر با 1.7 ماخ بود. هواپیمای X3 در نهایت پس از انجام 51 پرواز بازنشسته شد و در سال 1956 برای نمایش عمومی در موزه نیروی هوایی آمریکا قرار گرفت. ممنونم که تا انتهای برنامه همراه ما بودید. برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب کانال فراموش نشه.